بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، به این ویدیو خوش اومدید. در این قسمت چند تا اصطلاح در رابطه با الفاظ رو میخوایم توضیح بدیم بازم و حتما اینا به گوشتون خورده چون یک اصطلاحات معروفی هست و خیلی مغلطه توسط اینا صورت میگیره و خیلی مهمه که ما بدونیم و حواسمون جمع باشه به اینا. خب این قسمت رو از روی اسلاید پیش میریم، پس بریم که داشته باشیم. خب اولین مطلبی که میخوایم بخونیم با هم مختص و مشترک، دوم منقول و مرتجل، سوم حقیقت و مجاز. پس ما این سه مطلب رو میخوایم این جلسه بگیم. خب ما قسمت قبل گفتیم ما وقتی چند تا لفظ رو داریم گاهی اینا معناهای متفاوتی از هم دارن. مثل چی؟ مثل اینکه ماهی، درخت و موز، حالا اینجا هم شده مدرخت، اینا چیه؟ هر کدوم یک معنای جداگونه ای دارن. ماهی یه معنا برا خودش داره، درخت برا خودش، موزم برا خودش، معناییاشون متفاوته. اما گاهی این چند تا لفظ ما یک معنا دارن. مثلا چی؟ مثلا انسان، بشر، آدم، اینا لفظای متفاوتی هن که یک معنا دارن و گفتیم که به اینجا که هر کدوم یک معنای جداگونه دارند میگیم الفاظ متباین به این لفظا و اینجایی که همشون یک معنا دارند میگیم الفاظ مترادف. خب حالا اینجا اگه دقت کنید ما اینجا چند تا لفظ داشتیم که یک معنا دارن، اما گاهی ما یک لفظ داریم و چند معنا، برعکس این قسمت بالا. اونجا چند تا لفظ بود یک معنا، اینجا یک لفظ چند تا معنا. مثل چی؟ مثل اینکه لفظ شیر سه تا معنا داره، هم اون شیر خوردنی و همین شیر که آب میاد ازش و اینا، هم شیر جنگل. خب به این چی میگیم؟ این لفظی که سه تا معنا داره میگیم لفظ مشترک و اینجایی که این الفاظ ما هر کدوم یک معنا دارند میشن الفاظ مختص. خب الان شما به من بگید این آدم، بشر، انسان، اینا مشترک هستن یا مختص؟ اینا مختص هستن. چرا؟ چون هر کدوم یک معنا دارند. این ماهی، درخت، موز، اینا همشون چون یک معنا دارن میشه مختص. این شیر که چند تا معنا داره میشه مشترک. خب بریم اینجا. خب حالا وقتی ما یک لفظ مشترک داریم، یعنی یک لفظی داریم که چند تا معنا داره، حتما نیاز به چی داریم؟ نیاز به یک قرینه داریم که این قرینه میاد منظور ما از اون لفظ رو مشخص میکنه، که آقا مشخص میکنه منظور ما از لفظ شیر کدوم معناست. مثلا توی این جمله میگیم شیر چکه میکرد. خب اینجا این چکه میکرد، چکه کردن قرینه میشه که منظور ما از شیر اون شیر دستشوییه، نه مثلا شیر توی جنگل. مثلا توی این مثال که شیر یکی از مخلوقات خداست، خب این بدون مثلا اگه فرض کنیم قبلش هم جمله‌ای نبوده، حالا یه چیزایی نباشه که بفهمه منظور از این شیر چیه، این جمله میشه یک جمله مجمل، اجمال داره. ما نمیدونیم الان میگه شیر یکی از مخلوقات خداست، منظورش چیه؟ آیا شیر مثلا پاستوریزه است یا شیر جنگل؟ حتی همون شیر دستشویی هم میشه، البته اون به واسطه انسان هم و بالاخره مخلوق خداست دیگه. خب حالا اینجا پس این جمله میشه چی؟ جمله اشتباه و این جمله رو ما نباید توی استدلال و اینا به کار ببریم. حتما باید چی داشته باشیم؟ قرینه داشته باشیم. حالا قرینه دو جوره، گاهی قرینه مقالیه هست، گاهی قرینه حالیه.
مقالیه یعنی چی؟ یعنی قرینه گفتاری، اون قرینه‌ای که توی گفتار اومده. همین مثالی که زدیم چکه میکرد یه چیزیه که توی جمله و گفتار طرف مقابل اومده و به ما میفهمونه که منظور از این شیر چیه. خب حالیه چیه؟ اونیه که توی گفتار نیست، از حالات و اینا متوجه میشیم. مثلا طرف یک لیوان شیر میاره، میگه شیر عجب چیز خوبیه مثلا. خب بعد ما میفهمیم که اینجا منظورش از شیر این شیر پاستوریزه هست، نه مثلا شیر دستشویی. میگه او شیر چه چیز خوبیه، مثلا اگه نبود مجبور بودیم با آفتاب بله کارامون انجام بدیم. خب پس این بحث مختص و مشترک بود. حالا میریم سراغ منقول و مرتجل. آقا مسئله اینه که گاهی معنای یک لفظ تغییر میکنه. خب حالا این تغییر معنای لفظ دو صورت داره. گاهی همراه با مناسبته، یعنی این معنایی که لفظ الان منتقل شده به اون و این معنای جدید لفظ با اون معنای قدیمیه یه مناسبتی داره، گاهی هم نداره، مناسبت نداره. با مناسبت مثل چی؟ مثل کلمه مجلس. خب مجلس معنای قدیمی و اصلیش اینه که چی؟ یعنی یه محل نشستن، یه جایی که چند نفر دور هم می نشینن. اما تو جامعه ما یه معنای جدید پیدا کرده. وقتی ما میگیم مجلس، ذهنمون میره سراغ چی؟ مثلا مجلس خبرگان یا این مجلس نمایندگان مجلس و اینا. و این با مناسبت هم هست، اونا میرن اونجا دور هم میشینن دیگه. حالا حالا اینطوری. گاهی بدون مناسبته. مثل چی؟ مثل اینکه یه نفر میاد اسم پسرشو میذاره صادق. خب صادق معنای اصلیش چیه؟ راستگو. معنای اولیش راستگو هست. حالا این پسر که اسمشو میذاره راستگو معناش عوض شد دیگه. اول راستگو بود، الان به معنای چیه؟ این پسر این آقا. خب و ممکنه مناسبتی هم نباشه، ممکنه این پسر ایشون اصلا حرف راست نزنه تو عمرش. خب حالا اونجایی که مناسبت هست میگیم چی؟ میگیم لفظ منقول. و اونجایی که مناسبت نیست میگیم لفظ مرتجل. پس چی شد؟ اون مجلسی که اونجا مثال زدیم لفظ منقول هست، اون اون اسم صادقی که مثال زدیم مرتجل هست. خب پس اینا رو هم متوجه شدیم. حالا در مورد قرآن و نهج البلاغه و اینا میخوان تحقیق کنن، اینا خیلی به کار میاد. چرا که توی این 1000 سال خیلی وقتا الفاظ، اصطلاحات جدید پیدا میکنن و معناشون عوض میشه. مثلا توی خطبه اول نهج البلاغه هست که کمال الاخلاص نفی صفات عنه. کمال اخلاص اینه که صفات رو از خدا نفی کنیم، یعنی بگیم خدا صفت نداره. خب حالا شاید ما برامون سوال پیش بیاد، آخه چجوری بگیم خدا صفت نداره؟ بعد خب همین خطبه اولش خود حضرت امام علی میاد چیکار میکنه؟ کلی خدا رو توصیف میکنه و اینا. اما وقتی ما تحقیق میکنیم میبینیم اون زمان منظور از صفات چی بوده؟ یه چیز دیگه بوده. اون زمان البته الان هم هستن که میگن خدا این صفاتی که داره مثل حی، مثل قیوم و این صفات خدا یه موجوداتی هستند جدا از خدا که اینا از قدیم، از ازل همراه با خدا بودن و هم گفتن این صفت ها 7 همراه با خود خدا میشه 8 شیئی داریم که اینا از ازل وجود داشتن. خب یه جورایی شرک‌آلوده دیگه، ما یه چیزایی ازلی همراه با خداوند
قرار دادیم و همینطور اینطوری خدا محتاج به غیر خودش میشه، یعنی این صفت حیی که غیر از خودشه و خب این باطله و خب امام علی علیه السلام فرمودن که کمال اخلاص اینه که این صفات رو نهی کنید و چون اون زمان اون نظریه غالب در مورد صفات این بوده، وقتی میگفتن صفت ذهن افراد میرفته سراغ چی؟ اون صفتی که جدا از ذات خدا هست که خب یه عقیده باطله. خب تا حالا چی رو گفتیم؟ تا حالا مختص رو گفتیم که گفتیم اون لفظی که یک معنا داره فقط و مشترک رو گفتیم اون لفظی که چند تا معنا داره و گفتیم حتما باید همراه قرینه باشه. منقول رو گفتیم که اونی که معناش عوض شده همراه با مناسبت و مرتجل اونی که معناش عوض شده بدون مناسبت. حالا میریم سراغ چی؟ سراغ حقیقت و مجاز. یه استراحتی بکنیم. خب حقیقت و مجاز. حقیقت چیه؟ حقیقت اینه که لفظ در معنای خودش استعمال بشه، یعنی ما لفظ رو بگیم و همون معنای خودش رو اراده بکنیم. مجاز چیه؟ مجاز اینه که لفظ در غیر معنای خودش استعمال بشه، یعنی ما این لفظ رو میگیم یه معنای دیگه اراده میکنیم. مثل چی؟ حقیقت مثل این که میگیم شیر در جنگل زندگی میکنه. خب اینجا شیر معنای واقعیش چیه؟ همون شیر توی جنگل و توی همون معنای خودش رو میده. مجاز مثل چی؟ مثل این که میگم من دیدم یک شیری در میدان تیر میانداخت. اینجا ما لفظ شیر رو به کار بردیم اما منظورمون شیر نیست، بلکه چه؟ یک مرد شجاع. لفظ شیر رو گفتیم، یک معنای دیگه که مرد شجاع باشه استعمال کردیم. این میشه چی؟ مجاز. خب حالا نکته اینه که مجاز هم مثل مشترک نیاز به چی داره؟ قرینه داره همیشه. شما نمیشه یه لفظی بگی یه معنای دیگه اراده کنید، هیچ راهی و قرینه‌ای هم نذارید که یک معنای دیگه اراده کردی بعد بگید نه من منظورم یه چیز دیگه بود و خب این یه کار چیه؟ اشتباه. خب حالا یه نکته میخوایم بگیم که نکته پایانی باشه و دیگه بحث تموم. این که از کجا بفهمیم لفظ برای چه معنایی وضع شده. خب من الان گفتم که شیر، اون شیر خوردنی و شیر جنگل و شیر دستشویی اینا معنای اصلیشن و مرد شجاع معناش نیست و یه معنای غیر از معنای خود لفظ. خب یه نفر بیاد بپرس خب شما از کجا میگید اونا معناش هستن اون معناش نیست؟ این که برای هر دوتاش استعمال شده. ما چند تا راه داریم که بفهمیم معنای اصلی یک لفظ چیه. خب اولین راه اینه که تو لغتنامه نگاه کنیم. خب اون شخصی که میاد لغتنامه مینویسه خودش متخصص این کاره، میتونه تشخیص بده که آقا معنای اصلی لفظ چیه. خب اما خب شاید بپرسید خود اون کسی که لغتنامه مینویسه از کجا تشخیص میده؟ راه دوم که خیلی مهمه و خود اون لغتنامه نویسم از اون استفاده میکنه چیه؟ اینه که اولین معنایی که بدون قرینه به ذهن میاد. وقتی ما لفظ ماه رو میشنویم چی به ذهنمون میاد؟ اون ماه توی آسمون، کره ماه. اما وقتی من میگم یه آدمی میاد از در داخل و میگم ماه وارد شد، اینجا معلومه که منظور من از ماه اون مرد زیبا چهره است مثلا.
خب اینجا همراه با قرینه بود. اینجا چون این مرد وارد شد و من گفتم ماه وارد شد، شما با عقلتون میفهمید خب ماه که وارد نمیشه، پس معلومه منظور من از ماه اون کره ماه نبوده، این شخص بوده. اما وقتی من همینطور خشک و خالی بدون هیچ قرینه و چیزی میگم ماه، اینجا هیچ وقت شما مرد زیبا چهره یا خانم زیبا چهره به ذهن شما نمیاد. پس ما میفهمیم که لفظ ماه برای مرد زیبا چهره یا خانم زیبا چهره وضع نشده، بلکه برای اون کره ماه وضع شده و معنای حقیقی لفظ ماه اون کره ماهه و اون شخص زیبا چهره میشه چی؟ بگید. میشه معنای مجازی لفظ ماه. خب الان حالا ما چرا گفتیم شیر برای هر سه تا معنا وضع شده؟ چون وقتی ما میگیم شیر همینجور خشک و خالی بدون هیچ قرینه‌ای، هر سه تاش به ذهنمون میاد. وقتی ما میگیم شیر واقعا خب الان شیر کدوم شیر؟ شیر خوردنی یا شیر جنگل؟ بله. و هر سه تا معنا بدون قرینه به ذهن ما میاد. پس هر سه تا معنا میشه معنای موضوع له و اصلی لفظ شیر. خب امیدوارم که لذت برده باشید. تا قسمت بعدی، خدا نگهدار.